سلام علیکم، چطور احوالتون علیکم؟ کجا بوده، کجا میری، با کی میری، با کی برمیگردی؟ امینه بدبخت خرته. آقا اوضاع احوال کجا بوده، کجا میری، با کی میری، با کی برمیگردی؟ این یعنی چی؟ کجا بودی، کجا میری؟ کجا بودی؟ خونمون بودم. کجا میری؟ خونمون بودم، جایی نمیرم، خونمون بودم. با کی بودی؟ ننم، بابام، کاکام، خواهرم، چه میدونم. سوالات چیه؟ کجا بودی، کجا میری، با کی میری، با کی میای؟ نرفتم که بخوام بیام. امینم کجا میتونه اینجوری سرعتی برای شما رپ کنه؟ لیکی میکی لیکی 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 لیکی. حله. آقا اومدیم امتیاز بدیم. امتیاز چی بدیم؟ امتیاز بدیم به ترانسفورمیشن دخترها و پسرها داخل ویدیو تیک تاک. بهشون نمره بدیم، برنده هم انتخاب بکنیم، ببینیم کی از همه خفن تره، کی از همه قشنگ تره. من بریم سراغ ویدیو. الکی هم وقت تلف نکنیم، ولی خودتون میدین باید چیکار کنید دیگه. ببین لایک، کامنت، سابسکرایب میکنی یا خب لایک، کامنت، سابسکرایب. فهمیدی آتیش؟ سنت ویدیو. خب این فقط لباسش تغییر کرد که خودش. خب این قیافش تغییر نکرد و به شما نمره 3 رو میدیم. 3 از 10. برو بعدی. این اگر آرایش کنه مثلا میگیم آره تغییر کرده. خب این خیلی تغییر کرد، خیلی تغییر کرد. ما به ایشون نمره 6.5 رو میدیم. خوبه 6.5. برو بعدی. واو خیلی تغییر کرد، خیلی تغییر کرد. نمره 8 رو میدیم بهش. چقدر زشت بود. این شد این هلو به نه لولو به هلو، لولو به هلو، لولو به هلو. یه بار دیگه. خیلی تغییر کرد حاجی، پشمام. رنگ موها رو حاج خانم، صورتی جیغ بنفش، نمیدونم چه رنگیه. ما کلا 12 رنگ، نه 12 رنگ هم اغراق کردم. ما کلا 3 تا رنگ بلدیم. 2 تا رنگ هم بهش اضاف کن، 5 تا. RGB، رد، گرین، بلو با سفید و سیاه. همین 5 تا. این موهاش قرمز روشن بود دیگه. حالا بعدن خودت ببینه چه رنگیه. آقا تو کامنت ها بگید این موهاش چه رنگی بود. خب این که آرایش هم نداره. اوکی. این اینقدر توپل بود. توپله. خب ما به ایشون نمره 6 رو میدیم. 6 خوبه دیگه. خب اون کی از پشت؟ اون پشتیه کیه؟ اون که تو دوربینه کیه؟ خب این عادی بود. بعد اینجا تغییر کرد، هم لباس هم آرایش اینا. فعلا با امتیاز ایشونه. بهش 8.5 میدیم. خوبه 8.5 دیگه. آره فکر میکنم 8.5 خوبه. نه ایدی داری برام. خب بچه ها بریم ویدیوی مردونه رونی کولمن، آرنولد اینا رو پیدا کنید. بچه ها کسی جا خواب نداره برای امشب به خدا. بریم ویدیو بعدی. این دیگه اگه تغییر کنه اساسی باید تغییر بکنه.
من بهشون 6 میدم. خیلی 6 خوبه. خب بریم ویدیو بعدی. این همینجوریش هم خوبه بنده خدا. غلیظش نکن. این اون نیست. تغییری نکرد. 4. هفت. 6.5. 7. 6.5. شما باشید به این نمره چند میدید نمیدونم. من که همون 6.5 7 فکر کنم خوب باشه. واو خیلی تغییر کرد. خیلی تغییر کرد. هم آرایش هم لباس کلی اصلا آرایش خلیجی کرده. عربی خلیجی آرایش کرده. مگه خارجی هم خلیجی آرایش میکنن؟ خارجی ها اینقدر غلیظ آرایش نمیکردن که. عرب هم که نیست که بهش نمیخوره عرب باشه. عرب ها اینقدر ریزی میزی ندارن. ولی خب به خاطر لباسش و آرایش و همه اینا امتیاز باید 9 بدم. بالاترین نمره فعلا ایشونه. این چه رو لبته؟ پرسینگ. زبونتو بکن تو بابا مگه سگی. عرضم به حضورتون که 6.5. بیشتر از این نه. یه بار دیگه برنده رو ببینیم. ببین ساده اینجا نشسته با مو گوجه‌ای و یه دونه سویشرت بلند و اینا داستان ماستان. ولی چقدر دم و دستگاه کرده تو گوشش و دماغش و چه خبر. ببین موها رو فرفری کرده. آرایش صورت زیاد بسیار، یعنی اینجا دست بکشی تا اینجا میره داخل. لباس هم کامل عوض شده. اینجا هم از این ستاره متاره ها گذاشته. سلیقه که نیست که دیگه، چون تو تغییر بود من دارم نمره میدم. ایشون برنده است. بیا یه کارچاش 5000 تومانی برات بفرستم. خب بچه ها امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. شما بگید تو کامنت ها که به کدوم چه نمره ای میدید. رو تایمش بزنید. مثلا به رو این تایم همچین نمره ای میدم. هم نظر شما با نظر من یکی بود آیا یا نه. بعد اینکه یادتون نره دیگه اون جا خبر رو به اطلاع بدید تا دیرتر از این نشده. داره چپ چپ نگاه میکنه. از یا منو نخور. آقا دمتون گرم. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره. عشق منید. بچرخه.